شما به اس‌بی‌اس فارسی گوش می‌کنید. آلن تاج، کفیل وزیر مهاجرت، شهروندی، خدمات مهاجرت و امور چند فرهنگی استرالیا، امروز چهارشنبه 15 اپریل در یک گفتگوی اختصاصی با اس‌بی‌اس فارسی به برخی از نکات مهم درباره بحران کووید 19 و تأثیرات آن بر سیستم مهاجرت استرالیا پرداخت. من پیمان جمالی هستم و توجه شما رو به شنیدن گفتگوی اختصاصی که با آقای آلن تاج، کفیل وزیر مهاجرت، شهروندی، خدمات مهاجرت و امور چند فرهنگی استرالیا داشتم جلب می‌کنم. Minister Taj, thank you so much for doing this interview with SBS Persian. Oh, well, thank you for having me on your program, and salam to all your listeners. Thank you. Minister, foreign visa holders are struggling after missing out. در نخستین پرسش از آقای تاج پرسیدم: آقای وزیر، دارندگان ویزاهای استرالیا پس از آنکه تحت پوشش بسته حمایتی دولت فدرال موسوم به جاب کیپر پکیج قرار نگرفتند، با مشکلاتی دست و پنجه نرم می‌کنند. امکان دارد بفرمایید پیام دولت استرالیا به این افراد چیست؟ آقای تاج در پاسخ به این پرسش گفت: There's lots of different classes of of temporary visa holders. کلاس‌های گوناگون از دارندگان ویزاهای موقت در استرالیا وجود دارد. اگر شما دارای اقامت دائم باشید یا شهروندی استرالیا را داشته باشید، بنابراین به طور یقین همه این بسته‌های جاب کیپر و جاب سیکر در اختیار شما قرار خواهد گرفت. انواع مختلفی از دارندگان ویزاهای موقت در کشور حضور دارند و این نکته در واقع به این بستگی دارد که شما به کدام یک از آنها اشاره می‌کنید. بسیاری از فارسی زبانان در سرتاسر استرالیا اینجا هستند چون یک کارفرما آنها را اسپانسر کرده و آنها با ویزاهای مهارتی در این کشور حضور دارند. ما امیدواریم که کارفرمای آنها این رابطه کاری را حفظ کند و ما در این حال یک سری انعطاف پذیری ها را در اختیار این دارندگان ویزا قرار می دهیم، به گونه‌ای که حتی اگر ساعات کاری آنها کاهش پیدا کند، ویزای آنها باز هم معتبر باقی خواهد ماند. به علاوه ما به آنها اجازه می دهیم تا در صورت نیاز به موجودی صندوق بازنشستگی خود دسترسی پیدا کنند. این کاری است که ما از افراد می خواهیم انجام دهند. رابطه کاری خود را با کارفرماهای خود حفظ کنند، در صورت نیاز به اندوخته صندوق بازنشستگی خود دسترسی پیدا کنند و ویزای آنها حتی در صورتی که ساعات کاری آنها کاهش یافت معتبر باقی خواهد ماند. Try to maintain your relationship with your employer, access your superannuation if you need it, and your visa will be valid even if you have your hours reduced. در پرسش دیگر از آقای تاج پرسیدم: And speaking of temporary skilled visa holders, حال که صحبت از دارندگان ویزاهای موقت شد، همان گونه که می‌دانید بیش از 100,000 نفر از دارندگان ویزاهای مهارتی موقت در استرالیا حضور دارند که به دلیل بحران کرونا ویروس یا کووید 19 یا ساعات کاری آنها کاهش پیدا کرده است یا کار خود را از دست دادند. این افراد تحت پوشش بسته حمایتی جاب کیپر دولت قرار نمی‌گیرند. این در حالی است که برخی از آنها مانند پزشکان خدمات ضروری را ارائه می‌کنند. اگر این افراد کار خود را از دست بدهند، چه اتفاقی برای ویزاهای آنها خواهد افتاد؟ آقای تاج در پاسخ به این پرسش گفت: I would be surprised if any of those people من شگفت زده خواهم شد اگر هر یک از این افراد که در بخش خدمات ضروری شاغل هستند کار خود را از دست بدهند. در واقع من برعکس فکر می کنم سازمانی که آنها را استخدام کرده است شدیداً می خواهد آنها را حفظ کند. حتی در این خصوص ما انعطاف پذیری هایی را برای برخی از سایر دارندگان ویزاها قائل شده ایم. به طور ویژه دارندگان ویزاهای بکپکر ویزا، به گونه‌ای که دارندگان این ویزاها را قادر نماییم تا در صورتی که در یکی از صنایع بسیار مهم شاغل هستند بتوانند برای مدت بیشتری در کشور بمانند. صنایعی مانند حوزه‌های بهداشت، مراقبت از سالمندان و مراقبت از معلولین، یعنی مشاغلی که ما می‌دانیم منابع و نیروهای آنها را می‌توانیم تقویت کنیم. اگرچه آنچه می‌خواهم بگویم این است که اگر فردی در یک بیزنس معمولی شاغل است و آن بیزنس تعطیل می‌شود و خدمت آن فرد به صورت کامل متوقف می‌شود یا به اصطلاح لید آف می‌شود، متأسفانه ما از آن فرد می‌خواهیم تا ترتیبات معمول را مد نظر قرار بدهد.
و این به معنای آن است که اگر او اسپانسر دیگری نداشته باشد که مایل به اسپانسر کردن او در کشور باشد، ویزای او ظرف مدت 60 روز به پایان خواهد رسید. این روند همواره به این روال بوده است. من متوجه این امر هستم که در حال حاضر تعداد افراد بیشتری در این طبقه بندی قرار گرفتند و من واقعاً برای این افراد متاسف هستم. اما اولویت ما باید در شرایط کنونی بر حمایت از شهروندان و دارندگان اقامت دائم قرار گیرد. further employer to sponsor them in the country. Now, that's always been the case. I appreciate there's going to be more people who fall within that category now, and I'm sorry for those people, but our priority has to be Australians and permanent residents at this stage. در پرسش دیگر از آقای تاج پرسیدم: Minister, would you please give us an update about the online citizenship ceremonies as well? آیا ممکن است در خصوص مراسم شهروندی استرالیا به صورت آنلاین هم کمی توضیح بفرمایید؟ آیا وزارت مهاجرت تاکنون هیچ مراسم شهروندی را به صورت آنلاین برگزار کرده است؟ آقای تاج در پاسخ گفت: Yes, they have. They've just been doing some testing in relation to بله، آنها این کار را انجام دادند. آنها در حال حاضر در حال انجام آزمایش‌هایی در رابطه با آن هستند. اجازه بدهید یک قدم به عقب بردارم. ما به طور قطع نمی‌توانیم مراسم شهروندی را به صورت معمول برگزار کنیم. اینکه مثلا ما 100 نفر داشته باشیم که شهروند میشوند و 100 نفر هم به عنوان مهمان حضور پیدا میکنند و از عزیزانشان حمایت میکنند. ما مکانیزمی را به اجرا گذاشته‌ایم که در آن افرادی که میخواهند تابعیت استرالیایی خود را دریافت کنند بتوانند این کار را به صورت ارتباط صورت به صورت و آنلاین انجام دهند. ما هنوز باید اطمینان حاصل کنیم که کنترل‌های هویتی به صورت مناسب انجام خواهد شد. این یعنی فردی که در آن سوی صفحه کامپیوتر قرار گرفته همان فردی است که ادعا می‌کند که هست. ما می‌توانیم این کار را انجام دهیم و سپس آن افراد تابعیت استرالیایی خود را کسب می‌کنند. می‌دانم که این موضوع برای بسیاری از افراد بسیار مهم است. کاملا درک می‌کنم که چرا افراد می‌خواهند شهروند استرالیا بشوند. برای همین ما نمی‌خواهیم این روند را بدون آنکه ضرورتی وجود داشته باشد کند کنیم. بنابراین این فرایند به اجرا گذاشته شده است و ما می‌توانیم در خلال زمان آن را تسریع کنیم به طوری که افرادی که واقعاً مایل هستند تا تابعیت استرالیایی خود را دریافت کنند بتوانند هنوز هم این کار را انجام دهند. So that process is in place. We'll be able to ramp that up over time so that people who are really keen to become citizens still can become so. و در پرسش آخر از کفیل وزیر مهاجرت استرالیا پرسیدم: Human rights advocates call for asylum seekers to be released from immigration detention centers. مدافعان حقوق پناهجویان به دلیل واهمه از انتشار کرونا ویروس در داخل تسهیلات بازداشتگاهی وزارت مهاجرت خواستار آزادی فوری این افراد از این مراکز شدند. موضع دولت در این خصوص چیست؟ آقای تاج در پاسخ به این پرسش گفت: Yeah, so we won't be releasing people from detention centres. There's been no ما این افراد را از بازداشتگاه‌ها آزاد نخواهیم کرد. هیچ مورد ابتلا به کرونا ویروس در هیچ یک از تسهیلات بازداشتگاهی گزارش نشده است. ما امیدواریم که شرایط به همین صورت باقی بماند. ما تدابیر احتیاطی بیشتری را به منظور جلوگیری از ورود ویروس به داخل این بازداشتگاه‌ها به مرحله اجرا گذاشته‌ایم. به علاوه ما قطعاً برنامه‌هایی را در خصوص شرایطی که به عنوان مثال یک نفر در داخل این بازداشتگاه مبتلا به ویروس شود در نظر گرفته‌ایم. بنابراین ما درباره این موضوع کاملا فکر کردیم و ترتیبات معمول در بازداشتگاه‌ها به اجرا گذاشته خواهد شد. But those detention centres, the normal arrangements with the detention centres will stay in place. Acting Minister for Immigration Alan Tudge, thank you so much for your time. Thanks very much, Payman. Thank you to all your listeners too. آیا می‌خواهید به مطالب بیشتری مانند این گزارش گوش کنید؟ به ما از طریق اپل پادکست، گوگل پادکست، اسپاتیفای یا هر جای دیگری که پادکست های خود را از آن می‌گیرید گوش کنید.